اگه نگاه دقیقی به شرق آفریقا بندازیم و کشورهایی مثل کنیا، تانزانیا و اوگاندا رو بررسی کنیم، اقوام ایرانی رو می‌بینیم که چند صد سال اونجا زندگی می‌کنن و شاید کمتر کسی از حضور اونها در آفریقا باخبر باشه. بلوچ‌ها کسانی بودند که از حدود قرن 17 میلادی راه خودشون رو از طریق خلیج فارس و اقیانوس هند به این سرزمین‌ها باز کردند. اونها به عنوان سربازان مزدور در ارتش سلاطین عمانی وارد زنگبار، مومباسا و مناطق شرق آفریقا شدند، اما حضورشون تنها به نبردها و جنگ‌ها محدود نشد و با گذر زمان بلوچ‌ها در تجارت، کشاورزی و حتی سیاست این مناطق تأثیر گذاشتند. طبیعتاً سوالات زیادی ممکنه برامون ایجاد شده باشه. مثلا اینکه چرا بلوچ‌ها به شرق آفریقا مهاجرت کردند؟ چه چیزی اونها رو وادار به ترک سرزمین مادریشون کرد؟ و چطور تونستن بین بومیان آفریقایی جایگاه خودشون رو حفظ کنن؟ و مهمتر از همه این که وضعیت الانشون چیه و آیا هنوز هم در آفریقا بلوچ‌های زیادی وجود داره؟ اینها از مواردی هست که کنجکاوی در موردشون واقعا جذابه و توی این ویدیو می‌خوایم بهش بپردازیم. من مهدی زینالی ام و اینجا استودیو شیاره. در بین داستان‌هایی که از اقوام ایرانی شنیدیم، یکی از نمونه‌هایی که کمتر مورد توجه قرار گرفته، مهاجرت بلوچ‌های ایرانی به شرق آفریقاست. در مورد تاریخچه بلوچ‌ها ما قبلا تو یک ویدیو به طور مفصل صحبت کردیم که لینکش رو در انتهای این ویدیو میذارم. اما همونطور که گفتم کلید این مهاجرت‌ها تو قرن 17 میلادی زده شد. قرن 17 میلادی میشه همزمان با حکومت صفویان و سلطنت شاه عباس در ایران. جنگ صفویان با ازبک‌ها، عثمانی‌ها و بیرون کردن پرتغالی‌ها از جنوب کشور همگی از جریانات این سده از تاریخ ایرانه. اما وضعیت بلوچ‌ها در جنوب شرق ایران چطوره؟ بعد از تغییر مذهب رسمی کشور از سنی به شیعه توسط شاه اسماعیل و قدرت گرفتن صفویان، شرایط برای بلوچ‌هایی که تغییر مذهب رو نپذیرفتن و سنی باقی موندن رفته رفته سخت‌تر شد. سیاست‌های سرکوبگرایانه صفویان و مالیات‌های سنگین از مهمترین دلایلی بود که منجر به شروع مهاجرت بلوچ‌ها به خارج از مرزها شد. درسته که این مهاجرت‌ها از اینجا شروع شد، ولی طی چند مرحله و تا زمان قاجار و پهلوی و حتی بعد از انقلاب نیز ادامه داشت. اما یکی از اولین و مهمترین دلایلی که فرصت رو برای مهاجرت بلوچ‌ها فراهم کرد، دخالت مستقیم پادشاهان عمان در سده 17 میلادی بود. در واقع بلوچ‌ها به عنوان سربازان شجاع و کارآزموده در ارتش عمان خدمت کردند و در جنگ پادشاهی عمان و پرتغالی‌ها نقش تعیین کننده‌ای داشتند که منجر به بیرون کردن پرتغالی‌ها از منطقه شد. اگه بخوایم دقیق‌تر بگیم، ماجرا از این قرار بود که در آغاز قرن 16 میلادی استعمارگران پرتغالی با هدف به دست گرفتن نبض تجارت محصولات به ویژه ابریشم و ادویه به بخش وسیع از جزایر و مناطق ساحلی شرق آفریقا تسلط پیدا کردند. حاکمیت پرتغال حدود 2 قرن به طول انجامید و اونها در طی این 2 سده با بیرحمانه ترین روش ها از مردم این مناطق بهره بردند. تو اواخر قرن 16 قبایل عرب عمانی و یمنی تبار مستقر در شهرهایی مثل مومباسا، لامور و زنگبار علیه ظلم و ستم پرتغالی ها شورش کردند. این اعتراضات پراکنده تو اوایل قرن 17 به سر تا سر سواحل و جزایر شرق آفریقا سرایت کرد. جنایات نظامیان پرتغال و کشتار مردم سبب تشدید طغیان عمومی شد و سرانجام اعراب ساکن در این منطقه دست نیاز به پادشاهان عمانی دراز کردند. عمانی‌ها با قبول دعوت اعراب ساکن مومباسا و زنگبار به تدریج به مناطقی از شرق آفریقا مسلط شدند و به جنگ با پرتغالی‌ها پرداختند. درگیری بومیان و اعراب عمانی با استعمارگران پرتغالی تا اواخر قرن 17 ادامه داشت و سرانجام تو سال 1698 میلادی عمانی‌ها با شکستی بسیار سخت بر قوای پرتغالی اونها رو به منطقه جنوب آفریقا و موزامبیک عقب راندند و به زنگبار و مناطق اطراف اون تسلط پیدا کردند. بعد از شکست پرتغالی‌ها و تثبیت حاکمیت عمانی‌ها در شرق آفریقا، بسیاری از سربازان وفادار بلوچ که در جنگ‌های دریایی با پرتغالی‌ها شرکت کرده بودند، به تدریج در جزیره زنگبار و سواحل جنوب کنیا ساکن شدند. بعد از انتقال پایتخت عمان به زنگبار تو سال 1840، تعداد بیشتری از بلوچ‌ها به این جزیره منتقل شدند و برخی از اونها به عنوان محافظان شخصی سلطان منصوب شدند.
در اواسط قرن 19 بلوچ‌ها در حفاظت از کاروان‌های تجاری در تانگانیکا و نگهبانی از پادگان‌های عمانی نقش مهمی داشتند. همچنین بلوچ‌ها کاشفان غربی رو در سفرهای اکتشافی به مناطق داخلی آفریقا همراهی می‌کردند. یکی از این سفرهای اکتشافی مهم در سال 1857 میلادی در زمان سلطنت سلطان مجید ابن سعید آل بوسعید صورت گرفت و تعدادی از سربازان بلوچ دو کاشف برجسته غربی ریچارد برتون و جان اسپک رو همراهی کردند که تو تانزانیا در جستجوی سرچشمه رود نیل بودند. بلوچ‌ها به سرعت با محیط جدید سازگار شدند و به دلیل مهارت‌های نظامی شجاعتی که داشتند به مقامات بالایی در ارتش عمان رسیدند. اما با ورود انگلیسی‌ها به شرق آفریقا تو اواخر قرن 19 قدرت سلاطین عمانی هم کاهش پیدا کرد و بلوچ‌ها مجبور به کار کردن در حوزه‌های دیگه مثل تجارت و کشاورزی شدند و رفته رفته با محلی‌ها و بومی‌ها وصلت کردند. بعد از جنگ جهانی دوم تعداد بیشتری از بلوچ‌ها از شهرهای ایران مثل نیکشهر و چابهار به شرق آفریقا مهاجرت کردند و به بستگان خودشون پیوستند. روند مهاجرت بلوچ‌ها از ایران به شرق آفریقا تا اوایل دهه 1960 و شروع ناآرامی‌های سیاسی در شرق آفریقا که منجر به انقلاب زنگبار تو سال 1964 شد ادامه داشت. در جریان این انقلاب بسیاری از مهاجران آسیایی از جمله بلوچ‌ها مورد حمله قرار گرفتند و دارایی‌های اونها مصادره شد. این امر موجب شد که بسیاری از بلوچ‌ها زنگبار رو ترک کنند و به کشورهای دیگه‌ای مثل ایران، پاکستان، امارات متحده عربی و بریتانیا مهاجرت کنند. بعد از پایدار شدن شرایط سیاسی، موج دیگه از مهاجرت بلوچ‌ها بعد از انقلاب اسلامی به سمت شرق آفریقا صورت گرفت که این بار بیشتر برای فرار از ناامنی مرزهای بلوچستان و قاچاقچی‌ها و تروریست‌ها بود. امروزه حدود 25,000 بلوچ در شرق آفریقا زندگی می‌کنند که بیشتر در تانزانیا، کنیا و اوگاندا ساکن هستند. بزرگترین جامعه بلوچ‌ها در کنیا با حدود 6 تا 8,000 نفره که عمدتاً در مومباسای قدیم ساکنند. تانزانیا دومین مرکز استقرار بلوچ‌هاست که در شهرهای دارالسلام و باگامویو سکونت دارند. بلوچ‌های اوگاندا هم بیشتر در شهرهای سروتی و آروا زندگی می‌کنند. همچنین جوامع کوچیکی از بلوچ‌ها در سومالی و جمهوری دموکراتیک کنگو هم وجود داره. جالب بدونیم علاوه بر مردمان بلوچ آفریقا، 1/3 از بومیان عمان رو نیز مردم بلوچ تشکیل میدن و بعد از عرب‌های عمان دومین گروه قومی بزرگ این کشور به حساب میاد. جوامع بلوچ در شرق آفریقا هم مثل ایران بر اساس ساختارهای قبیله‌ای شکل گرفتند. بلوچ‌ها در بین بومیان سواحیلی زبان به نام‌های وابولوشی یا وابوروشی شناخته میشن. بلوچ‌های شرق آفریقا به دو گروه اصلی عمانی و ناگرانی تقسیم میشن که در واقع بلوچ‌های عمانی از اواخر قرن 17 تا اواسط قرن 19 از طریق عمان وارد شرق آفریقا شدند و بلوچ‌های ناگرانی بیشتر کشاورزانی بودند که از اواسط قرن 19 به بعد به این منطقه مهاجرت کردند. بلوچان نه تنها از فرهنگ و سبک زندگی بومیان شرق آفریقا تأثیر پذیرفتند، بلکه خودشون هم تأثیرات فرهنگی و اجتماعی مهمی به مردم این کشورها گذاشتند. برای مثال اونها در ساخت و توسعه مساجد و مراکز مذهبی نقش داشتند و در گسترش دین اسلام در این مناطق تاثیرگذار بودند. برخی از بلوچ‌ها به عنوان علمای دینی شناخته شدند و در تربیت نسل‌های جدید مسلمانان نقش داشتند. همچنین برخی واژگان بلوچی و فارسی وارد زبان سواحیلی شد که نشون دهنده تاثیر فرهنگی اونهاست که نمونه از این واژه‌ها رو در این جدول مشاهده می‌کنید. علاوه بر این بلوچ‌ها به توسعه کشاورزی در مناطق مختلف شرق آفریقا کمک کردند. اونها روش‌های آبیاری نوینی رو معرفی کردند که موجب افزایش بهره‌وری زمین‌های کشاورزی شد. برای مثال در مناطقی از تانزانیا کانال‌های آبیاری رو احداث کردند که هنوز هم مورد استفاده قرار می‌گیره. این نوآوری‌ها تأثیر قابل توجهی بر رشد اقتصادی و بهبود معیشت بومیان داشت. در مورد تکنیک‌های کشاورزی و منابع آبی یک نکته جالبی که دیدم تکنیک زای هست که احتمالاً در موردش شنیده باشید و بیشتر در آفریقا برای جمع‌آوری آب باران و آب‌های سطحی در مناطق خشک استفاده میشه. یکی از عجیب‌ترین تصاویری که از روی نقشه در سیستان و بلوچستان میشه دید این حفره‌های ساخته شده به دست
دست مردم منطقه برای جمع‌آوری آب هست که اگرچه هنوز نمیدونم اینها چقدر قدمت دارن و آیا جدید هستن و یا از گذشته توسط مردم محلی ساخته شدن، ولی اگه اطلاعاتی در این زمینه دارید و یا منابعی رو میشناسید حتما کامنت کنید تا بیشتر در موردش بدونیم و یک ویدیو هم در موردش بسازیم. این روایتی بود از بلوچ‌های دور از وطن که کمتر شنیده بودید. سپاسگزارم از اینکه برامون کامنت میذارید و از ما حمایت میکنید و بهمون انگیزه میدید. تک تک کامنت ها رو میخونم و امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه.